این ویدیو رو تا آخر ببین چون قرار مغزتو منفجر کنم. ویدیو رو تا آخر ببین چون قراره که مغزتو منفجر کنم. چشم. رو چشام. تو تکه‌ای از خدا هستی که در حال تجربه کردن خودش روی زمینه. خدا، جهان هستی، منبع آگاهی، هر چیزی که صداش میکنی. قبول. اوکی. اینجا بعد سومه و خدا، منبع آگاهی، در بعد پنجمه. بله. این یه فرد دیگه است. این هم تکه‌ای از خداست که در حال تجربه کردن خودش در بعد سومه. اوکی. تو میای یه کار اشتباهی رو در حق کسی انجام میدی، میای بهش دروغ میگی، خیانت میکنی و اینجا چون که منبع ما یکسانه، یک دیتایی داره شیر میشه و این منبع چون یکسانه به این فرد میرسه. خب اینطوریه که این فرد نمیدونه چطوری، هیچ اثباتی براش نداره، اما حس میکنه که تو داری بهش دروغ میگی یا داری بهش خیانت میکنی. کاملا درسته. که معمولا بهش میگن شهود بین خودمون. حس شیشم. خب و چون این فرد هم تکه‌ای از خداست، تو داری این اشتباه رو با خدا انجام میدی. چقدر قشنگ داره توصیف چون تو خودت هم تکه‌ای از خدا هستی، داری این اشتباه رو در حق خودت انجام میدی. چه اتفاقی میفته؟ اگه تو داری یه کار اشتباهی رو انجام میدی و خوشحال میشی که این آدم نفهمید، این آدم فهمیده. فقط اثباتی براش نداره، اثبات دیداری براش نداره. ولی انرژتیکلی فهمیده که تو داری یه کار اشتباهی انجام میدی. و چون این فرد تکه از خداست، تو هم تکه از خدا هستی و این دیتایی که اینجا شیر شده یکسانه، این به تو برمیگرده. این انرژی که فرستادی به تو هم برمیگرده. داره قشنگ توصیف میکنه. اینطوریه که تو وای میسی یه جا میگی یه اتفاق مشابه برات میفته و میگه او عجب بدشانسی آوردم. عزیزم اصلا چیزی به بدشانسی وجود نداره. تو داری چیزی رو دریافت میکنی که خودت انرژیش رو فرستادی. قربون دهنت. و این تفکیک پذیریه توهم بعد سومه که تو فکر میکنی که این یکی دیگه است. اگه من دارم یه اشتباهی با این میکنم، خب من خیالم راحته، برای خودم که این اتفاق نمیفته. اما همچین چیزی نیست. همه ما درختای یه جنگلیم. اشتباهی که داری در حق کسی دیگه میکنی، حتی کار خوبی که داری در حق کسی دیگه میکنی، به تو برمیگرده. چون منبع ما یکسانه. انرژی که میفرستی به تو برمیگرده تا تجربهش کنی، چه خوب چه بد. تا یاد بگیری که بفهمی اگر کاری غلطه نباید انجامش بدی. اینطوریه که میگن آن چیزی رو که برای خودت میپسندی برای دیگری بپسند. قربون خواهر گلم برم، دمت گرم.